صابیرامو جلیل و این ساکنی ناحیه فرخور چکن می‌دوزد. این نامگوی چکن‌هایی که در این گوشه به نمایش گذاشته شده است محصول دستانش هستند. در قطار دیگر سوزنی‌ها خلطه چکن نوگانی تازه این هنرمند است که آن را صابیرامو به دور ناحیوی فستیوال جمهوریوی صدرنگ چکن پیشنهاد نموده است. چکن که جهانی شد امسال ما در این چورابینی صدرنگ چکن و مرض تماشا برآوردیم، یعنی سونکه های نو رو با مرض تماشا برآوردیم که همچون هنرمند و دختران ما بسیار اینها پسند آمدن. باز ما میخواهیم که اینها رو با سیاحان پیشکش نماییم که این سونکچه های ما بسیارترگی در چورابینی ها اشتراک میکنیم، بسیارترگی با سیاحان محقول هستند. همین ها رو در ناحیه فرخور دور ناحیوی فستیوال جمهوریوی صدرنگ چکن در قصر فرهنگ ناحیه دایر گردید. همراه با ساجیرامو این زنان و بانوان اشتراکچی دور ناحیوی این آزمون می باشند. با سر لباسای ملی چکن و گلدازی ها انا همین خیلی زیبا و دیدنی به این فستیوال آمدند. در حقیقت این آزمون به نوعیت یک آزمونی است که زیر توجهی به واسطه پیشوای معظم ملت که در واقع چکن رو در عرصه بین الملل یعنی که در یونسکو معرفی کردن دایر گردیده ایستاده است و همزمان باید قید نمایند که چون دیگر مردم منطقه ولایت ختلان ناحیه فرخور نیست از روی 6 نامیناسی‌ای که در آزمون البته بهاداری می‌گردد و طبق آن دستور طبق نظامنامه برگزاری آزمون صدرنگ چکن از روی انمی 6 نامیناسی‌ها دختران و دخترکان ناحیه فرخور نیست باید آمادگی بین سطح بلند امروز چورابینی را دایر نموده ایستادند. طبق نظامنامه آزمون دور ناحیوی فستیوال صدرنگ چکن در صحنه قصر فرهنگ با اشتراک زنان و بانوان و هنرمند ساکنان فرهنگ دوست این ناحیه در محیط ایدانه دایر گردید. در صحنه اشتراکچیان وابسته به سن و سال لباس چکن را به بر نموده هر یک کوشش میکرد این هنری والای مردم تاجیک را نشان دهد. تالار با نمایش سر و لباس چکن از جانب اشتراکچیان در حقیقت زیب و زینت گرفته طبیعت بهار نوروز را انعکاس میکرد. به همین مانند هر یک نامیناسی‌ها را در صحنه در تالار اهل نشست با ذوق بلند تماشا میکردند و هنر و این صنعت ملی را با کفگوبی ها استقبال میگرفتند. مقصد از برگزاری این آزمون ها در اون است که ما نسل کلان البته باز با برگزاری چنین آزمون ها می توانیم در ضمیر نسل نورست آن هنرهایی که به واسطه از قدیم